سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 7 مورد از مضرترین غذاهایی که مردم به خوردن آن ادامه میدن صحبت کنیم و ویدیو رو برای شما آماده کردیم. به گفته کارشناسان بهداشت عمومی، بیماری قلبی در دهه‌های اخیر به سطح اپیدمی رسیده و به یک علت اصلی مرگ و میر در کشورهای توسعه یافته تبدیل شده. با این حال برخی از جمعیت‌ها هنوز تعداد کمی بیماران قلبی دارند. ولی علت مرگ و میر پایین در این نوع جوامع چی میتونه باشه؟ پاسخ اینه که زمانی که مواد شیمیایی و فرایندهای نامطلوب محیطی وارد زندگی مدرن امروزی میشه، همین امر سبب اختلالاتی در عملکرد سلولی، انرژی، وضوح ذهنی، خواب و عملکردهای متابولیسمی ایجاد میکنه که تا حد زیادی عامل اصلی رژیم غذایی در دنیای مدرن امروزی است. خوشبختانه میتوان با استفاده از علم نوین همراه با اطلاعات صحیح انجام تغییراتی رو در رژیم غذایی خود به وجود آورد. بنابراین 7 مورد از مضرترین غذاهایی که مردم مصرف میکنند رو بررسی میکنیم و در ادامه توضیح خواهیم داد که چه تغییراتی رو میتونیم در رژیم غذایی خود ایجاد کنیم. اولی مورد استفاده از غذاهای فرآورده شده مانند سوسیس، کالباس، هات داگ و گوشت‌هایی که در اغذیه فروشی عرضه میشه برای خیلی ها یک غذای اصلی محسوب میشه، اما تمام این غذاها از مضرترین مواد تشکیل شدن. در واقع سازمان بهداشت جهانی گوشت‌های فرآورده شده رو در گروه سرطانزا طبقه بندی کرده، چون گوشت‌های فرآورده شده بسیار مضر هستند، چون حاوی موادی به نام نیترات هستند. مواد نیترات به عنوان یک ماده نگهدارنده و برای افزایش طعم اضافه میشه. به همین دلیل منجر به تشکیل ترکیبات سرطانزا میشه. گوشت‌های فرآورده شده همچنین با سفت شدن رگ‌ها مرتبط هستند، به این معنی که سرخرگ‌ها نمیتونن به درستی منقبض و شل بشن. فشار خون رو افزایش و خطر حمله قلبی رو 2 برابر میکنه. طبق تحقیقات دانشگاه آکسفورد، خطر ابتلا به بیماری عروق کرونل قلب به ازای مصرف هر 50 گرم گوشت فرآورده شده در روز 18% افزایش مییابه. بنابراین بهتره تا حد امکان از مصرف گوشت‌های فرآورده شده خودداری کرد و اگه قادر به ترک اون نیستید، به سراغ گزینه‌های ارگانیک و بدون نیترات بروید. شماره 2 غذاهای سرخ شده هستند. اگه از طرفداران مرغ سرخ شده یا فست فود هستید، باید در مورد تصمیم خود برای مصرف غذاهای سرخ کردنی تجدید نظر کنید، چون هنگامی که غذا سرخ میشه، ترکیباتی به نام گلیکاسیون پیشرفته تولید میکنه و این ترکیبات مضر باعث التهاب و آسیب جدی به سلول ها میشن. گلیکاسیون همچنین دیواره رگ‌ها رو دچار مشکلات و آسیب میکنه و این در حالی است که بدن میتونه سطح خاصی از پیری رو از بین ببره، اما وجود بیش از حد نیترات بدن رو تحت تاثیر قرار میده. علاوه بر این، غذاهای فست فود دارای روغن سرخ شده و ارزانی هستند که بارها و بارها مورد استفاده قرار میگیرند. استفاده مجدد از روغن سرخ کردنی به طور مکرر میزان ترکیبات مضر مانند سرطان روده بزرگ رو افزایش میده که میتونه عملکرد سلول رو مختل و منجر به سرطان‌های خاص مانند آسیب سیستم عصبی، آسیب کبد، کلیه و بیماری قلبی بشه. به جای سرخ کردن غذاها میتوان غذاها رو در فر به صورت برشته و یا به صورت آبپز با استفاده از ادویه‌های مختلف برای افزایش طعم و مزه اون در نظر بگیرید. شماره 3 دانه‌های غلات تصفیه شده هست. های مضر دانه‌های تصفیه شده اینه که سبوس از دانه جدا میشه و تنها اندوسپرم که قسمت میانی است باقی میمونه. تصفیه غلات باعث افزایش ماندگاری و بهبود بافت دانه ها میشه، اما مواد مغذی مهم مثل فیبر، ویتامین ها و مواد معدنی رو از بین میبره و تنها کربوهیدرات باقی میمونه. مصرف این کربوهیدرات که به سرعت قند خون رو افزایش میده، منجر به آسیب به کلسترول، شریان‌ها و کلاً مشکلات سلامتی از جمله بیماری‌های قلبی و دیابت میشه. توقف مصرف دانه‌های تصفیه شده فواید دیگری داره، مانند کاهش چربی احشایی که اغلب دور شکم جمع میشه رو کاهش میده. متاسفانه غلات تصفیه شده بخش بزرگی از رژیم غذایی مدرن امروزی رو در نان‌ها و شیرینی‌ها تشکیل میدن. به همین دلیل تعدادی از پزشکان و محققان نیز معتقدند حتی غلات کامل نیز ممکنه تاثیر مشابهی داشته باشه.
این به این دلیله که آمیلوکوپتین موجود در غلات ذرات کوچک LDL رو تحریک میکنن که بیشتر در معرض آسیب قرار میگیرن، زیرا در جریان خون حرکت میکنن. همچنین گلوتن موجود در غلات باعث التهاب در روده شده و مشکلاتی مانند بیماری کبد چرب رو به وجود میارن. بنابراین اینکه آیا مصرف تمام دانه‌ها را باید قطع کرد یا نه یک انتخاب شخصی است. عدم مصرف دانه‌های تصفیه شده در واقع یک گام برای پیش بردن سلامتی بدنه. اگه عاشق نان هستید، گزینه‌های جایگزینی مانند نان‌های تهیه شده با آرد بادام، برنج، کدو و سایر مواد غیر دانه‌ای رو مصرف کنید و یا اگر برنج برای شما یک دانه اصلی است، سعی کنید برنج گل کلم رو مصرف کنید. شماره 4 محصولات حیوانی رشد یافته با غلات و سویا هستند. دوستداران گوشت باید مراقب سلامتی خود باشند. گوشت گاو تغذیه شده با غلات رو کنار بذارن و به جای اون گوشت‌هایی که با علف تغذیه شدن مصرف کنند. گوشت منبع عالی پروتئین و ویتامین B12 و همچنین آنزیم‌های مفید و آنتی اکسیدان هاست. اما موضوع گوشت‌های گاو پرورشی در کارخانه که تمام عمر خود رو صرف خوردن ذرت و سویا می‌کنند، این مزایا رو نداره. گاوهای تغذیه شده با غلات که ذرت و سویای اصلاح شده ژنتیکی هستند، استفاده این نوع گوشت‌ها به عدم تعادل اسیدهای چرب امگا 6 و امگا 3 در بدن منجر میشه. این به التهاب در بدن کمک کرده و با انواع مشکلات سلامتی از جمله سرطان، بیماری‌های قلبی و عروق در ارتباط هستند. از سوی دیگر گوشت گاو تغذیه شده با علف دارای سطوح بالایی از امگا 3 سالمه، در حالی که تعادل امگا 3 و امگا 6 در بدن حیاتی است. بر اساس مجله زیستشناسی و دارودرمانی، بدن انسان بر اساس نسبت 1:1 امگا 6 و امگا 3 تکامل یافته. با این حال امروزه رژیم غذایی غربی به طور متوسط حدود 15 تا 1 که بیشتر به دلیل غذاهای فراورده شده در کارخانه هاست. گوشت‌های تغذیه شده با علف همچنین حاوی سطوح سالم اسید لینولئیک هستند که برای پیشگیری از بیماری‌های مزمن مهم هستند. دوستان اگه تا اینجای ویدیو رو پسند کردید، لطفاً ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه که افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید. بریم به شماره 5 که چربی‌های ترانس هستند. چربی‌های ترانس در بسیاری از غذاهای فراورده شده مانند کلوچه‌ها و محصولات قنادی و شیرینی استفاده میشه. در اصل چربی‌های ترانس بدترین نوع چربی‌ها هستند، بنابراین باید از مصرف اون اجتناب کرد. چربی‌های ترانس زمانی ایجاد میشن که روغن‌های گیاهی مایع تا حدی هیدروژنه میشن و به شکل جامد تبدیل میشن و این باعث میشه در بدن پایدارتر بمونن. همینطور انباشته شدن غذاهایی که برای ماه‌ها یا سالها در قفسه سوپرمارکت ماندگار میشن یکی از دلایل اصلی بد بودن چربی‌های ترانسه که به کلسترول LDL آسیب میرسونن. پلاکت ها خون رو چسبناک و عملکرد اون رو مختل میکنند. همچنین دیواره رگ ها رو ضعیف و آسیب میرسونند و باعث آسیب هایی در رگ ها میشن. سپس بدن مجبور میشه که سرخ رگ ها رو ترمیم کنه که میتونه باعث ایجاد پلاک، گرفتگی عروق یا حمله ناشی از لختگی بشه. حتی مقادیر کمی از چربی‌های ترانس خطر ابتلا به دیابت، بیماری‌های قلبی و از سایر بیماری‌ها رو افزایش میده. بنابراین خواندن برچسب‌ها و شناسایی غذاهای حاوی چربی‌های ترانس بسیار مهم هستند. در موقع خرید مواد غذایی باید به هر چیزی که به چربی‌های ترانس، روغن گیاهی نیمه هیدروژنه و دیگلیسیرید اسیدهای چرب اشاره می‌کنند توجه کرده و نباید آنها را مصرف کرد. همچنین شایان ذکره که بسیاری از رستوران‌ها و فست‌فودهای زنجیره‌ای همچنان از چربی‌های ترانس استفاده می‌کنند. گزارشی که در سال 2006 در مجله پزشکی نیو انگلند منتشر شد بیان کرد که به نظر میرسه چربی‌های ترانس بیش از هر ماده مغذی دیگری خطر ابتلا به بیماری عروق کرونل رو افزایش میده. بنابراین همونطور که میبینید بهتره از مصرف چربی‌های ترانس به کلی اجتناب کنید. شماره 6 استفاده غلات فراورده شده در صبحانه میباشه. غلات صبحانه‌ای به عنوان راهی سریع و سالم برای شروع روزه و گاهی اوقات این غلات فراورده شده با برچسب گذاری بر روی اونها حس اعتماد رو ایجاد میکنه.
اما بسیاری از اونها مملو از قند افزوده شده و غلات تصفیه شده هستند. علاوه بر این شیرینی ها اغلب با شربت ذرت با فروکتوز بالا تهیه میشه. شربت ذرت با فروکتوز بالا با افزایش اشتها، چاقی، التهاب، مقاومت به انسولین و بیماری کبد چرب غیر الکلی مرتبطه. شربت ذرت با فروکتوز بالا نیز در غذاهای کم چربی رژیمی استفاده میشه. بنابراین باید مراقب باشید. و یکی دیگر از مضرات استفاده از غلات صبحانه اینه که بیش از حد پروسس شدند و فیبر، ویتامین ها و مواد معدنی اونها از بین می رود و این در حالیه که مواد شیمیایی مضر مانند رنگ های مصنوعی و مواد نگهدارنده جایگزین خاصیت اونها میشه. خوشبختانه بسیاری از جایگزین‌های سالم‌تر وجود داره. به عنوان مثال تخم مرغ منبع خوبی از پروتئین و چربی‌های سالمه و به شما کمک میکنه در طول صبح احساس سیری کنید. تخم مرغ به عنوان یک غذای کامل شناخته شده حاوی بسیاری از مواد مغذی ضروری بدنه، سرشار از پروتئین با کیفیت، همینطور ویتامین D و ویتامین B12 هستند. میرسیم به نکته شماره 7 که در مورد استفاده از آب میوه‌های کارخانه‌ای است. در این مورد باید گفت که در مجموع آب میوه‌های کارخانه‌ای قند بالایی دارند و آب میوه خالص نیستند. اگرچه آب میوه تازه هم حاوی مقداری ویتامینه ولی به سرعت سطح قند خون رو افزایش میده. نوشیدنی‌های انرژیزا بدترین گزینه‌ها هستند چون حاوی سطوح بالایی از کافئینن که میتونه برای قلب مضر باشه و البته مقدار زیادی شکر و مواد شیمیایی اضافه شده. همینطور تحقیقات نشان میده که شیرین کننده های مصنوعی هم میتونن بدتر از قند معمولی برای سلامتی ما عمل کنند. شیرین کننده های مصنوعی با بیماری های مشابه مرتبط هستند و همچنین باعث تخریب هورمون ها در بدن می شوند که مواد شیمیایی مانند اسپارتام یا ساخارین نیز میکروبیوتای روده رو تغییر میده و هضم و عملکردهای مهمی مانند انسولین رو مختل میکنه. در واقع تحقیقات منتشر شده در مجله مراقبت از دیابت نشان داد که نوشیدن روزانه نوشابه‌های رژیمی با افزایش 67% خطر ابتلا به دیابت نوع 2 و افزایش 36% خطر ابتلا به سندروم متابولیک مرتبط هستند. میتونید جایگزین‌های سالم‌تری را انتخاب بکنید مانند آب نارگیل، آب انار و آب چغندر. دوستان تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا بکنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.